اگه یه روز بفهمی برای اینکه بچه هات بی سرپناه نشن باید از هر چیزت بگذری، حتی از چیزی که فکر میکردی تو رو میشکنه، چی کار میکنی؟ این داستان منه. زنی که فقط میخواست یه سقف بالای سر بچه هاش نگه داره و مجبور شد کارهایی کنه که هنوزم شبها نمیتونه از فکرشون بخوابه. سلام، من نسترن هستم. 34 سالمه. 2 بچه دارم. آرش 10 ساله. آیناز 6 ساله. داستان من از اون روزی شروع شد که فهمیدم شوهرم کامران دیگه قرار نیست برگرده. نه رسما طلاق، نه رسما خداحافظی. فقط گذاشت و رفت. یه برگ بدهی، یه کمد خالی و یه یخچال نصف پر که بیشترش آب بود تا غذا. من توی یه خونه کوچیک توی کرج زندگی می کردم. یه خواب با یه پذیرایی که بیشتر شبیه راهروی 1 متری بود. صاحب خونمون آقای جهانفر، مردی حدوداً 55 ساله، کت و شلوار پوش، از اونایی که همیشه بوی عطر تند ارزون میدن ولی اداشون شبیه مدیرعامل بانکه. اون ماه نتونستم اجاره بدم. یهو قیمت‌ها بالا رفت. کار شویندگی که کار میکردم کافی نبود. همون روز زنگ خونمون رو زد. بچه ها داشتن بازی میکردن. آرش گفت مامان دنیا به ما زنگ زده. گفتم نه مامان، این اون زنگیه که باید ازش بترسیم. در رو باز کردم. جهانفر گفت خانوم 3 روز گذشته. من خودم رو دارم ضایع میکنم اگه این وضع ادامه پیدا کنه. گفتم میدونم، فرصت بده. قسم میخورم جورش کنم. جهانفر با مکس گفت فرصت؟ یه فرصت دیگه هست اگه بخوای بشنوی. تو اون لحظه حتی به ذهنم نمیرسید منظورش چیه. اون شب بچه ها خوابیدن. من موندم و یه خونه تاریک که هر صدای کوچیکش انگار داشت مسخره می کرد. رفتم تو آشپزخونه. چراغ زرد رنگ و رو رفتش مثل لامپ های اتاق بازجویی می تابید. یه لیوان آب خوردم اما گلوم خشکتر از قبل شد. انگار هر جرعه‌ای فقط تشنگی جدید می ساخت. دفتر دخل و خرجم رو گذاشتم روی میز. همون دفتر قدیمی با جلد آبی که از وقتی که کامران رفت شده بود دفتر رفیق نیمه شبهام. رفیق هایی که جواب نمیدن، فقط نگاهت میکنن و میگن پس چی کار میکنی؟ شروع کردم به نوشتن. 3 میلیون اجاره، 800 تومن آب و برق و گاز، 600 تومن مدرسه بچه ها، 350 تومن داروهای آیناز برای آلرژیش، 450 تومن رفت و آمد سر کار. شرمنده اگه بگم ته حسابم اون شب فقط 75,000 تومن داشتم. نوشتن هر عدد انگار یه گلوله بود که مستقیم میخورد وسط سینم. همین طور که می نوشتم جمله ها تیره و تیره تر می شدن. دستم می لرزید. خط آخر دفتر یه لکه خیس افتاد. اشکم بود. اشکی که حتی نفهمیدم کی ریخت. برقها برای چند ثانیه رفت. هوا تاریک شد. این بار نترسیدم. فقط نگاه کردم به تاریکی و با خودم گفتم نسترن. تاریکتر از اینم شده نه؟ وقتی برق برگشت یه تصمیم گرفتم. فردا هر طور که شده کار بیشتری پیدا می کنم. حتی اگه مجبور شم غرورم و لایه دستمال بپیچم و بندازم توی سطل زباله. صبح آرش و آینازو بیدار کردم. آرش گفت مامان چرا چشات پف کرده؟ گفتم دیشب باد می اومد. چشام خوش شده پسرم. دروغی که مثل قاشق روغن سوخته رو گلوم گیر کرد. ولی چاره ای نبود. بعضی دروغ ها حفاظن نه گناه. بردمشون مدرسه. بعد مستقیم پی کار. اولین جا کافه ای بود نزدیک میدون. صاحبش مردی بود چاق با سیبیل های پرپشت. گفتم اگه نیرو میخواین من میتونم کار کنم. گفت 5 صبح تا 1 نیمه شب.
2,000,000. شام با خودت. گفتم یعنی بچه هامو دیگه نمیبینم؟ گفت خب نگهشون دار یا بده به یکی. تشکر کردم و رفتم. هر قدمی که دور می شدم بیشتر حس می کردم که دنیا برای مادرها ساخته نشده. دنیا برای آدمهایی ساخته شده که چیزی برای از دست رفتن ندارن. دومین جا خیاطی کوچیکی بود توی پاساژ. پرسیدم کارآموز میخواین؟ زن صاحب مغازه گفت کارآموز بهش حقوق نمیدیم. اگه بمونی و یاد بگیری شاید یه روز. لبخند زد. اما تو اون شاید یه روز یه چیزی بود که بوی سالها انتظار رو میداد. گفتم من الان باید اجاره بدم. شاید شما اجاره نمیشه. بازم تشکر کردم و رفتم. سومین جا، از اونجا که رفتم تو پیاده رو 3 آگهی کار دیدم. یکی نظافتچی دفتر وکالت. رفتم. منشی دختری بود با موهای صاف شده و چهره‌ای که از پشت میز حکم میداد. گفت ساعت کاری 10 صبح تا 10 شب. باید خوش برخورد باشی. گفتم میتونم فقط عصرها. باید بچه هام رو از مدرسه بردارم. اخم کرد. گفت ما نیرو نمیخوایم که فقط مرخصی داشته باشه. رفتم. هر چی میگذشت صدای یه جمله تو سرم بلند میشد. تو شکست خوردی نسترن. شکست خوردی. اما یه چیز همزمان توی دلم میگفت نه هنوز. تا عصر 8 جا رفتم. یا جا نبود یا حقوق کم بود یا ساعت کار طوری بود که یعنی باید بچه هام رو ول کنم. انگار دنیا داشت میگفت تو مادر خوبی هستی ولی کارگر خوبی نیستی و این دردناکترین جمله‌ای بود که حتی کسی نگفته بود. اما انگار همه فریادش میزدن. با پاهایی که جون نداشت برگشتم سمت خونه. رسیدم دم در ورودی ساختمون. همون لحظه جهانفر صاحب خونمون داشت پله ها رو می اومد بالا. ساک به دست. لباس فرمش رو پوشیده بود. اتکلان تندش مثل یه سیلی تو هوا پخش شد. نگام کرد. اون نگاه مثل ترازو بود. انگار داشت وزن ناامیدی منو اندازه می گرفت. گفت کاری پیدا شد؟ لبهام رو به زور از هم باز کردم. گفتم نه. سری تکون داد و گفتم که من میتونم کمک کنم. فقط باید انعطاف پذیر باشی. همون جا که برای اولین بار حد زدم منظورش چیه. ولی مغزم نمیخواست باور کنه. نه چون ساده لوح بودم، نه. چون وقتی تو لبه سقوطی مغزت برای زنده موندن بهترین تصویر ممکن رو انتخاب میکنه، نه واقعی ترینش رو. آرش از پشت سرم دوید و پرید بغلم. جهانفر با لبخندی که تهش زهر داشت گفت چقدر شبیه خودته. حیف بیخونه بشن. در و پشت سرمون بستم. اما اون جمله همراه من اومد داخل. شب با بچه ها شام، نون و پنیر و چای خوردیم. آرش گفت مامان فردا لازم پول اردو بدم. 70,000 تومنه. میتونم برم؟ لبخند زدم. آره مامان، نگران نباش. ولی تمام مدت نگاهم به اون 75,000 تومنی بود که ته حسابم مونده بود. یه لحظه به ذهنم رسید شاید از مدرسه بخوام عقب بندازن. اما چشمهای آرش، اون چشمها ازم خواستن که مادر قهرمان باشم. حتی وقتی قهرمانی وجود نداشت. وقتی خوابیدن صدای تنفسشون خونه رو پر کرده بود. همین صدا بود که به من میگفت باید ادامه بدم. اما نمیگفت چطور. رفتم کنار پنجره. شهر زیر پام نفس میکشید. چراغ‌ها مثل ستاره‌های خسته چشمک می‌زدن. بعد بارون گرفت. بارون همیشه تو فیلم‌ها یعنی امید. ولی اون شب بارون یعنی حساب قبض گاز. همونجا زیر پنجره نشستم. سرمو گذاشتم رو زانوم و برای اولین بار با صدای بلند گفتم من تنها موندم. نه آهسته، نه در سکوت، بلکه بلند.
اونقدر بلند که ترسیدم همسایه ها بشنون. و درست وقتی داشتم به این فکر می کردم که شاید واقعا دیگه راهی نیست، گوشیم ویبره خورد. پیام بود از طرف صاحب خونم. فقط یه جمله: فردا ساعت 7 رستوران نگین، اگه خواستی مشکلاتت حل شه. همین. بدون استیکر، بدون خواهش، بدون تهدید. ولی هر کلمش مثل یک گلوله مستقیم خورد به سقف خونه‌ای که داشتم برای حفظش می جنگیدم. همینجا، همین لحظه داستان من رفت سمت تاریکی. صبح زود بیدار شدم. آرش و آیناز هنوز خواب بودن. من نشسته بودم روی کاناپه. چشمام به سقف خونه دوخته شده بود. فکر می کردم به پیام صاحب خونم جهانفر، به اون پیشنهادی که تلوی هم بهم داده بود و به سقف بالای سر بچه ها. هر ثانیه که میگذشت میفهمیدم که هیچ راه ساده‌ای ندارم. دوستم زنگ زد. صدای شادی آمیز داشت، ولی حس کردم اگه چیزی بگم بار سنگین روی دوشم 2 برابر میشه. پس فقط لبخند زدم و گفتم یکم کار دارم، بعداً باهات حرف میزنم. با همین تصمیم کیف کوچیکم رو برداشتم و به سمت رستوران حرکت کردم. هر قدمی که نزدیک می شدم قلبم تندتر می زد. فکر می کردم اگه کوتاه بیام سقف بچه ها ممکنه بره. ولی اگه برم و انتخاب کنم شاید حداقل یه راه حل پیدا بشه. وقتی رسیدم صاحب خونم نشسته بود. نگاهش سرد بود. لبخند نیمه جدی روی لباش بود. بدون مقدمه گفت: نسترن، میدونم شرایطت سخته. یه راهی هست که میتونه اجاره عقب افتاده هات رو حل کنه. شاید برات راحت نباشه، ولی سقف خونه بچه هات رو نجات میده. حس شرم و فشار روی شونه هام بود. ولی وقتی به بچه هام فکر میکردم فهمیدم راه چاره دیگه ای ندارم. نفسم رو کنترل کردم و با صدای آروم گفتم باشه. هر کاری لازم باشه برای سقف بالای سر بچه ها انجام میدم. بعد از اون روز هر بار دیدار باهاش که برمیگشتم خونه یه بخش از اجاره عقب افتاده پرداخت شده بود. این فشار روز به روز سنگین تر می شد. ولی هر قدمی که برمی داشتم امنیت بچه هام حفظ می شد. روزها گذشتن و در عین خستگی و فشار شروع کردم به بیرون کار کردن و برنامه ریزی دقیق تر. صبحها کار روزمزد محله، عصرها کمک تو بسته بندی و تحویل غذا، شبها فروش وسایل دست دوم. هیچ وقت نفهمیدم چرا زندگیم به اینجا رسیده. ولی با خودم گفتم گاهی تنهایی باید تصمیم بگیری، حتی وقتی همه چیز سخت و شرم آوره. هر بار که پولی جمع می شد یه نفس راحت می کشیدم. اما حس عذاب وجدان همچنان بود. با خودم گفتم این کاری که کردم برای خودم نبوده و برای بچه ها بوده. سقف بالا سر بچه ها ارزش هر تصمیم سختی رو داره. هر روز که میگذشت حس می کردم تاریکی کمتر شده. نه اینکه فشار تموم شده باشه، ولی من یاد گرفتم وقتی مجبور شی با شرایط کنار بیای تصمیماتت مهمترین چیزه و هیچ چیزی نمیتونه ارزش امنیت عزیزانت رو کم کنه. بعد از چند هفته اجاره عقب افتاده ها جور شد. تصمیم گرفتم یه محله جدید پیدا کنم و از اون خونه برم. دیگه موندن تو اون محل جایز نبود. روزها و شبها سخت کار کردم که پول پیشم رو بیشتر کنم و از اونجا برم و بالاخره موفق شدم و برای همیشه از اون خونه و محل برم و به پشت سرم هم نگاه نکنم. حالا که اینا رو براتون تعریف کردم میخوام ازتون بپرسم اگه شما جای من بودید حاضر بودین چه کاری رو انجام بدین تا سقف بالای سر عزیزانتون حفظ بشه؟ جوابتون میتونه یه نفر دیگر رو تو سختی‌هاش راهنمایی کنه. یه نصیحت: زندگی همیشه عادلانه نیست. گاهی مجبور میشی با شرایط سخت کنار بیای، حتی وقتی شرم آور به نظر میرسه، اما
حفظ امنیت و آرامش عزیزانت رو هم باید در نظر بگیری. هر بار که برای بچه‌ها و خانوادت مبارزه می‌کنی یک پیروزیه، حتی اگه کسی نفهمه. دوست عزیزم، اینم از داستان امشب. اگه تا آخر داستان با من بودی، ممنونم ازت. لطفاً سابسکرایب کن تا صداهایی که هیچ وقت فرصت شنیده شدن نداشتن رو بشنوی. این کانال همیشگی میمونه برای داستانهایی که واقعی، تلخ ولی آموزنده هستن.